سلام، صبحان صادقی هستم و خوش اومدین به این ویدیو. ممنون میشم اگه کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، نظرات و سوالاتتون رو توی بخش کامنت ها برام بنویسید. توی این ویدیو قرار راجع به اعداد و عملگرهای ریاضی توی پایتون صحبت کنیم. برای شروع هم پایتون رو روی سیستم اجرا میکنیم. من قبلا یه ویدیو ضبط کردم راجع به نصب پایتون توی ویندوز و اجرای اون که لینکش این بالا واسهتون میاد. خب همونطور که می‌بینید با اجرا کردن پایتون یه کامند ویندو برای ما باز میشه که میتونیم توی اون دستورات پایتون رو بنویسیم. اعداد توی پایتون انواع مختلفی دارن، اما دو نوع اصلی اونا که بیشتر باهاشون سر و کار داریم اعداد اینتیجر و فلوتینگ پوینت ها هستن. اینتیجر همون اعداد صحیحی هستن که تو بازه منفی تا مثبت بی‌نهایت میتونیم از اونها انتخاب کنیم و فلوتینگ پوینت ها همون اعداد اعشاری هستن که باز هم از منفی بی‌نهایت تا مثبت بی‌نهایت قابل استفاده. اما تفاوت این دو نوع در جایی برای ما مهم میشه که اگر اعداد 0 و 1 رو در نظر بگیریم و این اعداد از نوع اینتیجر تعریف بشن، هیچ دو عددی بینشون وجود نداره. اما اگر اونها رو از نوع فلوت تعریف کنیم، اون وقت بی نهایت عدد میشه بینشون انتخاب کرد و از اونجایی که کدهایی که ما قراره بنویسیم به 0 و 1 تبدیل میشن و توی کامپیوتر ذخیره میشن، زبان پایتون باید بدونه که چقدر فضا از قبل برای ذخیره سازی این اعداد لازم داریم. الان اگر بخوام نمونه‌هایی از اعداد اینتیجر و فلوتینگ پوینت رو توی پایتون بهتون نشون بدم، اینجا توی کامند ویندو من یه عدد صحیح تایپ میکنم، مثلا 19، و اگر اینتر بزنم اون دستور برای من اجرا میشه و عدد 19 هم نمایش داده میشه. و همینطور اعداد فلوت یا همون اعداد اعشاری، بخش صحیح رو برای اونها می نویسیم و برای بخش اعشاری یه دات میذاریم و بعد اون قسمت اعشاری رو می نویسیم، مثل همین عدد که دارین میبینین. حالا که با دو نوع اصلی اعداد توی پایتون آشنا شدیم، بریم سراغ عملگرهای ریاضی که به کمک اونها میتونیم با این اعداد کار کنیم. با 4 عمل اصلی آشنایی داریم و خیلی راجبشون حرف نمیزنم، فقط مثالهاشون رو مینویسم که با هم ببینیم. اگر هم نکته‌ای بود بیشتر راجبش توضیح میدم. با جمع دو تا عدد شروع میکنیم. برای مثال ما میتونیم دو تا عدد صحیح رو توی پایتون با هم جمع کنیم و خروجی رو ببینیم. و این کارهای خیلی پیش پا افتاده ایه، اما شما باید بهشون مسلط باشین، چون ممکنه در طول یک برنامه که میخواین بنویسین به این کارها نیاز داشته باشین. یا حتی ما میتونیم دو تا عدد فلوت رو با هم جمع کنیم. به عنوان مثال عدد 10.5 رو میتونیم با عدد 15 و 24 صدم جمع کنیم و نتیجهش باز برای ما یک عدد فلوت رو نمایش میده. اگر یک عدد اینتیجر رو با یک عدد فلوت جمع کنیم چه اتفاقی میفته؟ بذارین من یه مثال ازش بنویسم و بعد ببینیم چه اتفاقی میفته. اینجا من عدد 15 رو با عدد 5 و 25 میخوام جمع کنم. همونطور که میبینید نتیجه این جمع برای ما یک عدد فلوته. پس این نکته رو باید در نظر بگیریم. اگر اعداد شما یکیشون از جنس اینتیجر بود و یکیشون از جنس فلوت، نتیجه هر عمل ریاضی که روی اونها انجام بدیم یک عدد فلوت خواهد بود، چرا که پایتون میاد و برای ما اون بخش اعشاری رو نگه میداره. عملگر بعدی تفریقه. خیلی ساده، مثل همین مثال ها میتونیم دو تا عدد فلوت، دو تا عدد اینتیجر یا یک عدد فلوت و یک عدد اینتیجر رو از همدیگه کم کنیم. بریم سراغ عملگر بعدی، عملگر ضرب. دقیقاً به همین صورت، اما این بار میخوام از اعداد منفی هم استفاده کنم که فقط فکر نکنین این بازه اعداد شامل اعداد صفر و مثبت میشه. شما دستتون بازه و میتونید از اعداد منفی هم استفاده کنید توی پایتون. و همونطور که میبینید به درستی این عمل رو برای ما انجام میده. عملگر آخر هم عملگر تقسیمه. و اینجا این نکته رو باید بهتون بگم، اگر شما دو تا عدد صحیح رو بر هم تقسیم کنید اما حاصل اون تقسیم شامل بخش اعشاری هم بشه، پایتون میاد و به صورت اتوماتیک اون بخش اعشاری رو هم به شما نشون میده. بریم سراغ 4 تا عملگر دیگه.
فکر کنم با یکی از اونها آشنایی داشته باشین، اما بقیهشون واسهتون تازن و باید بیشتر راجبشون صحبت کنیم. عملگر اول توانه. شما وقتی بخواید 2 تا عدد رو به توان همدیگه برسونین، کافیه که 2 تا ستاره یا همون عملگر ضرب رو پشت سر هم قرار بدید. به عنوان مثال من اگر بخوام عدد 7 رو به توان 2 برسونم، این کار رو اینجوری انجام میدم و همونطور که میبینید 2 تا ستاره پشت سر هم توی پایتون یعنی توان و خیلی راحت میتونیم از اون استفاده کنیم. حتی شما میتونید یک عدد اینتیجر رو به توان یک عدد فلوت برسونید. دقیقاً میبینید که پایتون میاد و خروجی شما رو که یک عدد فلوت هست با تعداد ارقام اعشاری مناسبی که از قبل براش تعریف کرده به شما نشون میده. ممکنه این حاصل دارای ارقام اعشاری بیشتری باشه، اما نوع فلوت فقط این تعداد از ارقام اعشاری رو داخل خودش ذخیره میکنه و به شما نشون میده. عملگر بعدی وقتی استفاده میشه که ما بخوایم باقی مانده تقسیم 2 تا عدد رو به دست بیاریم. در حالت عادی وقتی اعداد رو بر هم تقسیم میکنیم، خروجی که به ما نشون داده میشه خارج قسمت تقسیم اون 2 تا عدده، اما بعضی وقتا ممکنه نیاز به باقی مانده اون تقسیم داشته باشیم. به عنوان مثال اگر عدد 11 رو بر عدد 3 تقسیم کنیم، باقی مانده اون برابر 2 میشه و ما توی پایتون اون رو میتونیم به راحتی با استفاده از این عملگر به دست بیاریم و کاراکتری هم که این عمل برای ما انجام میده علامت درصده. همونطور که می‌بینید اینجا دیگه باقی مانده تقسیم 2 تا عدد بر هم دیگه به ما نمایش داده میشه. ساده ترین استفاده ای هم که میتونیم از این عملگر داشته باشیم برای تشخیص اعداد زوج و فرد توی برنامه است. چون باقی مانده تقسیم اعداد زوج بر عدد 2 برابر 0 و اعداد فرد بر عدد 2 برابر 1. به عنوان مثال من اگر 12 رو به عنوان یک عدد زوج بر 2 تقسیم کنم، باقی مانده اون برابر 0 میشه. اما اگر عدد 13 رو بر عدد 2 تقسیم کنم، باقی مانده اون برابر 1 میشه، چون 13 یک عدد فرد. و آخرین عملگر باز هم مربوط به تقسیمه. در حالت عادی خارج قسمت یک تقسیم ممکنه دارای بخش اعشاری باشه، اما یه وقتایی ما فقط به بخش صحیح اون خارج قسمت نیاز داریم که برای به دست آوردنش از این عملگر استفاده میکنیم. به عنوان مثال ما اگر عدد 10 رو بر عدد 3 به صورت عادی تقسیم کنیم، میبینید که خارج قسمت اون شامل یه بخش اعشاری میشه. اما ما اگر از این عملگر استفاده کنیم و عدد 10 رو بر عدد 3 تقسیم کنیم، میبینید که فقط بخش صحیح خارج قسمت رو برای ما برمیگردونه. خیلی ممنونم که تو این ویدیو با من همراه بودین و امیدوارم مطالبی که بهتون گفتم مفید بوده باشه.